از رأی دادگاه به ادامه بازداشت اکرم اماموغلو، وزارت کشور ترکیه اعلام کرده که او به اتهام فساد مالی از سمت شهرداری استانبول عزل شده. انتظار میره شورای شهرداری‌های استانبول که حزب جمهوریخواه خلق در اون اکثریت رو داره، به طی روزهای آینده سرپرست جدیدی رو انتخاب بکنه. همزمان دو شهردار مناطق استانبول هم که همراه با اماموغلو بازداشت شده بودن هم از سمت خودشون کنار گذاشته شدن. در پی این تصمیم اماموغلو در پیامی بازداشت و عزل خودش رو خیانت به ترکیه خونده و از مردم خواسته در سراسر این کشور تجمع اعتراضی برگزار کنند. این اعتراضات با سرکوب گسترده پلیس مواجه شده و طی دو شب گذشته صدها نفر در شهرهای مختلف از جمله استانبول، آنکارا، ازمیر، آدانا و آنتالیا بازداشت شدند. وزیر کشور ترکیه هم اعلام کرده که شمار بازداشت شدگان در اعتراضات اخیر به بیش از 660 نفر رسیده. همکارم نگار راد که با مسائل ترکیه بیشتر آشناست، از اتفاقات 24 ساعت اخیر این کشور گزارشی تهیه کرده که با هم می‌بینیم و بعد از اون با وحید بهمن، پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی در این خصوص گفتگو می‌کنیم. دیشب برای ترکیه شب پرتنشی بود. اکرم اماموغلو شهردار استانبول بعد از 4 روز بازداشت در دادگاه حاضر شد و صبح امروز دستگیر و روانه زندان شد. همزمان با دادگاه تظاهرات و اعتراضات مردمی هم در شهرهای مختلف ادامه داشت. تنها در مقابل شهرداری استانبول در ساراچهان بیش از 1 میلیون نفر جمع شده بودند. جمعیت زیادی هم در مقابل دادگستری چالایان حاضر شده بودند. عدم اجازه ورود وکلا به ساختمان دادگستری و زدن گاز اشک‌آور تنش رو بالا برد و در میان وکلا و پلیس درگیری ایجاد شد. البته تنها مشکل وکلا ورودشون به ساختمون نبود. اونها حتی خبر ارجاع پرونده اماموغلو برای دستگیری به دادگاه رو از کانال‌های حکومتی شنیدن. در کل مدیا و شبکه‌های حکومتی یکی از مشکلات ضد دموکراسی در ترکیه هستند. به همین دلیله که özgür özel رهبر حزب جمهوریخواه دیروز به خاطر سانسور رویدادهای مردمی شهروندان رو به تحریم این شبکه‌ها دعوت کرده بود. در مقابل اردوغان هم تهدید کرد که تک تک شبکه‌ها رو زیر نظر داره و همه جوابگو خواهند شد. واکنش شهروندان طوری بود که با شعارهاشون باعث شدن پخش زنده چندین شبکه حکومتی در مقابل دادگاه رو قطع کنند. با این حال با تهدید باطل شدن لایسنس شبکه‌های مخالفین از طرف شورای عالی نظارت بر رادیو و تلویزیون، پخش زنده مخالفین هم از دادگستری قطع شد. اما مردم با وجود مشکل دسترسی به اینترنت و مشکل VPN ها سعی کردن از شبکه‌های مجازی ویدیوهاشون رو به دست دنیا برسونن. مردم همینطور در فضای مجازی هم کمپین بلاک کردن هنرمندان اینفلوئنسرهایی که سکوت کردن رو راه انداختن و این تلنگری شد تا دیشب 400 هنرمند هم در بیانیه‌ای حمایتشون از مردم رو اعلام کنن. نکته قابل توجه در این اعتراضات همبستگی مردم بود. چپی، راستی، مذهبی، کرد و ترک در کنار هم ایستاده بودن و این بود که اعتراضات گسترده تر شد. حتی در شهرهایی مثل ساکاریا، نیده، کنیا که به عنوان قلعه آکپارتی شناخته میشه یا که زادگاه اردوغان ریزه، مردم برای اعتراض به خیابون اومده بودن. در خارج از ترکیه در شهرهای مادرید، آمستردام، پاریس، لندن و نیویورک ترک‌ها جمع شده بودن و حتی در آلمان که ترک‌هاش با رأی دادن به اردوغان شناخته میشن، در برلین و مونیخ در خیابان بودن. در کنار جوانان و دانشجویان حضور گسترده افراد میان سال و سال خورده هم به چشم میخورد. اما بیشتر از همه معترضین با حجاب خشم طرفداران آکپارتی رو برانگیخته بود و افراد حکومتی معترضین محجبه رو به نمک نشناسی متهم کردند. مدتیه که در ترکیه جوی به وجود اومده که مردم حتی از حرف زدن میترسن چون دستگیر میشن. به عنوان مثال یک کشاورز که از گرونی ها انتقاد میکنه به دلیل توهین به اردوغان دستگیر میشه. اما مردم این ترس رو دیروز شکستن. حتی وقتی خبر دستگیری حدود 350 نفر اعلام شد، در سوشال مدیا می نوشتن که نترسین، زندانی به وسعت ترکیه وجود نداره که هممون رو بگیرن. خب در این اعتراضات بعضیا با ماسک میان بیرون، بعضیا علنا میگن
نمیترسن و خودشون تصاویرشون رو به اشتراک میذارن. اما کانال های جدیدی در سوشال مدیا پوشوندن صورت با ایموجی ها رو ترند کردن و سایبری ها زیر این گونه پست از خطر شناسایی شدن مینویسن تا در مردم ترس و وحشت ایجاد کنن. محرم اینجا سیاستمدار ترک در سخنرانیش در مقابل دادگستری به معترضان گفت که لازم نیست حتی مثل خلافکار ماسک بزنن، چرا که کار زشتی انجام ندادن، بلکه طرفداران اردوغانه که باید صورتشون رو بپوشونن. حالا بعد از دستگیری شهردار انتظار میره که اعتراضات ادامه پیدا کنه، چون شهروندان این اتفاق رو تهدیدی برای آزادی خودشون میدونن و از شعارهای اردوغان دزد، اردوغان دیکتاتور مشخصه که مشکل فقط دستگیری شهردار نبوده. به دلیل عدم حضور شهردار انتظار میرفت که انتخابات درون حزبی امروز حزب جمهوری خواه هم لغو بشه، اما رهبر این حزب اعلام کرد که انتخابات مقدماتی برای انتخاب نامزد ریاست جمهوری حزبشون همچنان پابرجاست. اون از شهروندانی که حتی عضو حزبش نیستن دعوت کرده تا در سراسر ترکیه رأی بدن و حمایتشون رو از ایماموغلو نشون بدن. به همین دلیل از صبح امروز در مقابل ساختمان‌های این حزب صف‌های طولانی مشاهده میشه. در کل تحلیلگران باور دارن که این اعتراضات بی سابقه نشون میده که ترکیه در آستانه یک تحول بزرگه و تحمل مردم به اردوغان و حزبش به سر رسیده. بله، و همونطور که پیشتر گفته بودم با وحید بهمن پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی قرار در مورد موضوع ترکیه گفتگو بکنم. درود بر شما آقای بهمن. آیا فکر میکنین که ترکیه در مسیر تغییر بزرگ، آیا این اعتراضات قرار به کجا کشیده بشه؟ درود بر شما و سپاس از دعوتتون. تمام پاسخ این پرسش ها در نوع همبستگی و تداوم اعتراضات مردم نهفته هست. بالاخره مردم چند روز اخیر رو هزینه زیادی دادن، در خیابون‌ها حضور داشتن و در ادامه شاهد خواهیم بود که آیا این حضور خیابانی تداوم پیدا خواهد کرد یا نه. آن چیزی که روشن، اکثریت مردم باوری به این که این یک بحث کاملا حقوقی و یک روند عادلانه دادگاه هست ندارند. من طبیعتا نمیتونم از جزئیات پرونده اطلاعی داشته باشم و در مورد اتهام‌های انتصابی نظری بدم، اینکه واقعا رشوه‌ای گرفته شده، اینکه با تروریست‌ها ارتباط داشته ایماموغلی. اما آن چیزی که روشنه، این باور در جامعه خیلی علنی و آشکاره، به ویژه در شهرهای بزرگ به مانند ازمیر و استانبول که یک پروژه سیاسی برای حذف ایماموغلی چون شانس بسیار بالایی داشت. البته درگیری ها ریشه داره. یک مثالی میزنم، فرودگاه جدید ترکیه تحت اختیار دولت ترکیه است و یک متروی اختصاصی داره و شما برای تردد باید کارت اونجا رو بگیرین. بعد که میخواین از متروی سراسری استانبول که تحت اختیار شهرداری بود استفاده کنین، باید یک کارت جداگانه. یعنی به نوعی این تقابل ها حتی در جزئی ترین مسائل اداره استانبول هم بین دولت ترکیه و شهرداری استانبول مشهود بود، دیده میشد. پس از شکست در سال 2019 و پیروزی ایماموغلی و همچنین شکست آک پارتی و پیروزی ایماموغلی CHP و همچنین در سال 2024 این روند بسیار بسیار تشدید شده و آن چیزی که روشنه، اردوغان خیلی آشکار ایماموغلی رو برای خودش تهدید میدونه. پیشتر MHP، همون جریان ملیگرای افراطی ترکیه، رفته بود زیر پرچم اردوغان، با اردوغان اتحاد کرده بود، اما الان CHP به عنوان حزبی که ایماموغلی منسوب به اونه تنها رقیب و اپوزیسیون اردوغان و با توجه به تحولاتی که داره رخ میده آری شانس بالایی در انتخابات پیش رو خواهد داشت، چه با ایماموغلی چه بدون ایماموغلی. آقای بهمن، ما در شهرهایی داریم می‌بینیم که اعتراضات داره گسترش پیدا می‌کنه که خب طرفداران اردوغان هم کم نبودن. یعنی این دو افرادی بودن که شاید در انتخابات قبلی اکثریتشون رفتن به اردوغان رای دادن، اما الان اومدن بیرون. فکر می‌کنین این تغییر تفکر در این افراد به خاطر چی هست؟ ببینید، ایماموغلی خب یک کارنامه نسبتاً قابل قبولی در استانبول از خودش نشون داد و طبیعتاً اکثریت شهروندان ترکیه که سفرهایی به استانبول داشتن، با وجود شلوغی بیش از حد، با وجود ترافیک بالا، میتونستن این موفقیت‌ها رو ببینن. و نکته مهم دیگر، تورم بسیار عجیب و غریب ترکیه هست که با وجود پیشرفت اقتصادی فشار عجیبی بر مردم داره میاره. به نوعی مردم یواش یواش دارن به این موضوع میرسن که آینده
آینده از نظر معیشتی و اقتصادی آینده روشنی قابل تصور نیست با اردوغان و این تقابل بهانه‌ای شده بین حالا جهپه و ایماموغلی و اردوغان تا بخوام بیان خیابون و اون اعتراض نهفته رو بروز بدن و موضوع اصلی همون که ابتدای اشاره کردم، مردم واقعا باوری ندارن، اکثریت مردم، که این یک روند دادگاه عادلانه است و همه چیز حول بحث حقوقی و اینها میچرخه. بیشتر و اکثریت مردم بر این باورن که این یک پروژه سیاسی برای حذف رقیب، یعنی ایماموغلی که شانس واقعا زیادی در مقابل اردوغان در انتخابات آینده داشت. من یه سوالی هم بپرسم از شما، فقط خواهشاً کوتاه پاسخش بدین. شما فکر می‌کنین حالا این اعتراضات با این شدتی که داره پیش میره و احتمال گسترده‌تر شدنش هم هست منجر به تغییر میشه یا نمیشه در روزهای آینده؟ باید فقط این حجم اعتراضات نشون خواهد داشت جناب پیرهادی. یعنی باید دید اگر مردم استمرار داشته باشند بالاخره حکومت عقب نشینی خواهد کرد، در این شکی نیست. فقط این پیوستگی و حجم اعتراضات و گسترشش جواب پاسخ ماست. باید فقط الان منتظر بود و دید. اما آن چیزی که روشنه، اردوغان قصد کوتاه اومدن نداره. این که حکم به آزادی داده نشد، این که از شهرداری برداشته شد ایماموغلی، همه اینها نشون میده که اردوغان هم شمشیر رو از رو بسته. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر. وحید بهمن، پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی که با ما همراه بودید. بله. میگه با آقای بهمن هم اشاره کردم باید ببینیم در روزهای آینده چه اتفاقی در این کشور میفته. آیا این اعتراضات گسترده تر میشه به شهرهای دیگه؟ الان کشیده شده به چندین شهر، آیا شهرهای بیشتری هم در ترکیه به این اعتراضات میپیوندن یا نه؟ و اما در همین رابطه وکلا هم خب همونطوری که نگار هم در گزارشش اشاره کرد، جمعی از اونها در اعتراض به میزان زیادی از شکایت هایی که برای بازداشت در واقع شهروندها دادخواست هایی رو مطرح کرده بودن، به دادگستری مراجعه کردن. چون درها بسته بوده، قضات ترک کرده بودن دادگستری رو، در واقع دادخواست هاشون رو به در دادگستری چسبوندن که نشون بدن که در واقع قوه قضاییه اون ترکیه کار نمیکنه و مسدود شده. ما این شرایط رو پیشتر در کشور خودمون هم به نوعی داشتیم، یعنی قضاتی که سعی کردن از معترضین دفاع بکنن گاهی زندانی شدن، گاهی حتی کشته شدن، مثل مریم آروین یا دو وکیل دیگه‌ای که در اعتراضات 1401 کشته شدن یا به خاطر این دفاعشون بازداشت شدن. برای اینکه ما بدونیم که این شرایط چقدر با شرایطی که در ایران میگذره مطابقت دارن، خواستم که از آقای مزدک اعتمادزاده، وکیل دادگستری که امروز همراه ما بشن تا ما این شرایط رو بتونیم بررسی بکنیم. درود بر شما جناب اعتمادزاده. وقتتون بخیر. درود بر شما و بینندگان عزیزتون. امیدوارم که سال خوبی رو در پیش رو داشته باشید. ممنون که امشب همراه ما بودید. من یه توضیحی دادم که ما همچین شرایطی رو تقریبا در ایران هم پشت سر گذاشتیم. وکلایی که به خاطر اعتراضاتشون بازداشت شدن، به زندان رفتن، حتی گاهی جانشون رو از دست دادن. آیا وکلای دیگه از اونها حمایتی کردن و خواستن که پشت اونها بایستن؟ بذارید من اینو به این نحو توضیح بدم که جامعه وکلای ایران به نظر من مردمی تر از جامعه وکلای ترکیه هستن. البته با توجه به تمام احترامی که برای وکلای ترکیه هم قائل هستم، بدین منظور بدین نحو توضیح بدم که مردمی تر از این نظر که جنسشون مردمی تره. یعنی مثلا وکلای ایران حتی شده که برای موکلینشون خزینه میکنن، بهشون کمک مالی میکنن برای اینکه بتونن راحت تر زندگی بکنن، بجز اینکه حالا حق الوکاله نمیگیرن. ولی تو ترکیه ممکنه این موضوع فرق بکنه. ما وکلای خیلی زیادی داریم که به خاطر مردم، به خاطر همکارا به زندان افتادن و یا از همون اول سال 57 که این رژیم سر کار اومده ما می‌بینیم که کانون وکلا بسته شد. وکلای مختلف برای اینکه از همکاراشون دفاع بکنن به زندان افتادن، همینا تحت تعقیب هستن و میگم هم به خاطر اینکه دارن از موکلین خودشون دفاع میکنن، چه از اینکه از همکارای خودمون دارن دفاع میکنن به مشکل میخورن. به خاطر همین من فکر میکنم که وضعیت وکلای ایران کمی فرق میکنه با وکلای ترکیه که میگم هم فقط منظورم اینه که به صورت مردمی تر هستن و
نزدیکتر به مردم جناب هستن. اعتمادزاده، اما چرا ما هیچ وقت نمیبینیم مثل وکلای ترکیه که امروز به صورت دست جمعی به ساختمان‌های دادگستری رفتن و دادخواست‌هاشون رو اونجا زدن و دست جمعی اعتراض کردن، چرا ما همچین اعتراضی رو بین وکلای ایران هیچ وقت ندیدیم؟ خیلی متشکرم از سوال خیلی قشنگ شما. برای اینکه نیا کنین این خیلی سوال خوبیه به نظرم. ما کانون وکلای مستقل نداریم که بخوایم بگیم که از وکلا میاد دفاع میکنه. ما وکلا داریم که تو اون دوران کرونا که بود، مطمئنا در جریان هستیم، ما وکلای خیلی زیادی داشتیم که میخواستن حتی علیه آقای خامنه‌ای طرح دعوایی مطرح بکنن که همین که فقط میخواستن این کارو بکنن دستگیر شدن. ولی چون که توی ایران ما خبرنگارهای آزاد نداریم و دسترسی آزاد به خبرهای درست رو نداریم، ممکن این موضوع به صورت عمومی به نظر نرسه. ولی خدمت شما عرض بکنم که توی ایران هم یه همچین چیزی هست، یعنی وکلا به خاطر مردم و به خاطر اینکه بخوان دفاع بکنن از حقوق اساسی مردم وارد حوزه شدن، وارد همین مبارزه شدن به صورت تخصصی که بخوان دفاع بکنن از این حقوق مردم. و میگم به خاطر عدم وجود خبرنگارهای آزاد ما میبینیم که این همچین بازخوردی و ما نمیتونیم تو رسانه‌ها ببینیم از اینکه وکلای ایرانی دارن دفاع میکنن از همکارا و یا مردم. سپاس از شما جناب اعتمادزاده که امشب همراه ما بودید. قربان شما، خیلی متشکرم.